سلام، نام من ربکا هست. من مسیحی هستم و خیلی عیسی مسیح دوست دارم و میخوام که همه در دنیا عیسی مسیح بشناسن. به این دلیل اینجا هستم و دوست دارم با شما کتاب مقدس بخونم و خب میدونم که لهجه‌ام کمی عجیبه و امیدوارم که میتونین منو بفهمین و امروز ما با هم کتاب مقدس میخونیم. یک فصل در انجیل یوحنا با هم میخونیم و در این فصل عیسی مسیح یک خانم ملاقات میکنه. خب و میبینین در این فصل که عیسی مسیح ما را میبخشه، چون گاهی مردم فکر میکنن که ممکن نیست بدونیم اگر خدا گناه ما را بخشیده است یا نه، و اینجا میبینیم که دل خدا اینه که ما را ببخشه و هیچ گناه نیست که خدا نمیتونه ببخشه. پس الان دوست دارم این داستان بشنویم. یوحنا باب 4. چون عیسی خداوند دریافت که به گوش فریسیان آوازه رسیده است که اون نظر به یحیی بیشتر شاگرد پیدا می کند و تعمید می دهد، گرچندی که خود عیسی نه بلکه شاگردانش تعمید می دادند، یهودا را ترک کرده باز به جلیل رفت و او را لازم بود از سامریه گذشته رود. پس به یکی از شهرهای سامریه آمد که سوهر نام داشته، در نزدیکی قطعه زمینی بود که یعقوب به پسر خود یوسف داده بود و در آنجا چاه یعقوب بود و عیسی از سفر مانده شده بر سر آن چاه نشست و تقریبا ساعت 6 بود که زنی از سامریان برای آب کشیدن آمد. عیسی به وی گفت: به من برای نوشیدن آب ده. زیرا که شاگردانش برای خریدن خوراک به شهر رفته بودند. زنی سامری به او گفت: چی طور تو که یهودی هستی از من آب می‌خواهی؟ در صورتی که من زنی سامریم، زیرا که یهودیان با سامریان معاشرت ندارند. عیسی در جواب وی گفت: اگر عطای خدا را می دانستی و کیست که به تو می گوید که به من برای نوشیدن آب ده، حالا خودت از او خواهش می کردی و او به تو آب حیات می داد. زن به او گفت: ای آقا، تو ظرفی نداری که آب کشی و چاه چقور است، پس از کجا آب حیات داری؟ مگر تو از پدری ما یعقوب بزرگتر استی که این چاه را به ما داد و خودش و فرزندانش و چاروایش از آن می نوشیدند؟ عیسی در جواب وی گفت: هر که از این آب نوشد باز تشنه ماند، لیکن هر که از آبی که من به وی می دهم نوشد ابدا تشنه نماند، بلکه آبی که من به وی می دهم در وی چشمه آب گردد که تا حیات جاودانی می جوشد. زن به او گفت: ای آقا، به من از آن آب ده تا که دیگر تشنه نمانم و به اینجا برای آب کشیدن نآیم. عیسی به وی گفت: برو و شوهرت را بخوان و به اینجا بیا. زن در جواب گفت: من شوهر ندارم. عیسی به وی گفت: تو راست گفتی که شوهر نداری، زیرا که 5 شوهر داشتی و کسی که الحال داری شوهر تو نیست. این سخنت راست است. زن به او گفت: ای آقا، میبینم که تو نبی هستی.
پدران ما در بالای این کوه پرستش می کردند. ولی شما می گویید که جایی که در آن باید پرستش کرد در یروشلیم می باشد. عیسی به وی گفت: ای زن، به من باور کن، ساعتی می رسد که نه در بالای این کوه و نه در یروشلیم پدر را پرستش خواهید کرد. شما آنچه را که نمی دانید پرستش می کنید، ولی ما آنچه را که می دانیم پرستش می کنیم، زیرا که نجات از یهودیان است. لیکن ساعتی می رسد و الکی رسیده است که پرستندگان حقیقی پدر را به روح و راستی پرستش خواهند کرد، زیرا که پدر طالب این گونه پرستندگان خود می باشد. خدا روح است و آنهایی که او را پرستش می کنند باید به روح و راستی پرستش کنند. زن به او گفت: می دانم که خریستوس یعنی مسیح می آید. چون او آید از هر چیز به ما خبر خواهد داد. عیسی به وی گفت: من که با تو سخن می گویم همانم. در همین وقت شاگردانش آمده تعجب کردند که او با زنی گفتگو می کند. خیلی خوب، عالی بود، عالی بود. امیدوارم دیدید که این خانم خیلی خیلی گناه داشت. خب چون چند تا شوهر داشت و عیسی مسیح گفت که اون مردی که الان دارید شوهرتون نیست. خب پس این خانم خیلی خیلی با مرد گناه کرده، ولی خب به عیسی مسیح اشکالی نبود. خب چون عیسی مسیح ما را دوست داره. خب خداوند میخواد که به گناه ما شفا بده و میبینیم که عیسی مسیح این خانم به این خانم خودش ببخشید خیلی مشکله برای من کلمه انتخاب کنم. خب ولی عیسی مسیح میخواست که این خانم بدونه کی است، عیسی مسیح کی است. خب و خیلی خیلی جالبه که عیسی مسیح با این خانم صحبت میکرد، چون در اون موقع خیلی عجیب بود که مرد با خانم حرف بزنه و مخصوصاً چون عیسی مسیح یهودی بود و این خانم سامری بود و به یهودیان خب سامریان خیلی مردم بد بودن. خب دینش راست نبود و خیلی خیلی اونا را دوست نداشت. ولی باید بدونیم که عیسی مسیح خب یهودی بود، ولی او همه دوست داره. خب پس او اینطوری نبود که به دیگران نگاه کنه و بگه این انسان بده. خب نشون میده که خداوند خب نگاه نمیکنه که اهل کجا هستیم، که و هم میبینیم که خداوند نمیگه که گناه کردید نمیتونم باهات صحبت کنم. عیسی مسیح همه چیز شناخته راجع به این خانم، ولی هنوز او را دوست داشت. خب و خب عیسی مسیح کیه؟ میبینیم در این داستان خیلی جالبه. به این خانم گفت خب من آب حیات هستم، من آب حیات به شما میدم که شما دیگه تشنه
نمیشیم. چه جور انسان میتونه چیزی به ما بده که دیگه تشنه نمیشیم؟ خیلی عجیبه. خب ولی این عیسی مسیح اینو ادعا کرده است که قابل آب به ما بده که دیگه تشنه نمیشیم. خب کی میتونه اینطوری چیزها به ما بده؟ خب خداوند خودش به ما بده و عیسی مسیح خداوند است. خب ما او را پرستش میکنیم. خب ما میفهمیم که او زندگی ایجاد کرده است و قابل حیات به ما بده، قابل ما را راضی کنه. خب همه چیز درست کرده است و حضورش با ماست الان. به این دلیل میخوام اینجا باشم که شما بدونی عیسی مسیح کیه، که خدا آمد توی این دنیا مثل انسان زندگی کرده با برای گناه ما روی صلیب مرد. خب و رستاخیز شد تا نشون بده هر کس که به او ایمان بیاره هم میتونه زندگی جاودان داشته باشن. خیلی خوب، ادامه میدیم با این فصل چون چیزهای جالب هم دیگه هست. لیکن هیچ کس نگفت که چی میطلبی یا که برای چی با وی حرف میزنی. زن کوزه خود را مانده به شهر رفت و به مردم گفت بیایید و کسی را ببینید که هر آنچه کردم به من گفت. آیا او مسیح نیست؟ آنها از شهر بیرون شده نزد او می آمدند. در این میان شاگردان از او التماس کرده گفتند ای استاد بخور. با آنها گفت من غذایی دارم که بخورم و شما آن را نمی دانید. شاگردان به یکدیگر گفتند مگر کسی به او خوردنی آورده است؟ عیسی به آنها گفت غذای من آن است که اراده فرستنده خود را به جا آورم و کار او را به انجام رسانم. آیا شما نمی گویید که باز 4 ماه مانده است و در او فرا خواهد رسید؟ اینک من به شما می گویم چشمان خود را بالا کرده کیشزا را ببینید که برای درو سفید شده است. دروگر مزد خود را می گیرد و محصول را برای حیات جاودانی جمع می کند تا که کارنده و دروگر با هم شادی کنند. زیرا که در این مورد چنین سخن حقانی است که یکی می کارد و دیگر درو می کند. من شما را برای درویدن محصول فرستادم که برای آن شما مهنت نکرده اید. دیگران مهنت کردند و شما در مهنت آنها داخل شده اید. و از روی کلام آن زن که شهادت داده بود که هر آنچه کردم او با من گفت، از آن شهر بسیار سامریان به او ایمان آوردند. بنابراین چون سامریان پیش او آمدند، از او خواهش کردند که نزد آنها بماند و او 2 روز نزد آنها ماند و باز بسیاری از روی کلام او ایمان آوردند و به آن زن گفتند پس از این ایمان ما از روی سخن تو نیست، زیرا که خودمان شنیدیم و دانستیم که او در حقیقت نجات دهنده عالم است، یعنی مسیح است. پس از 2 روز او از آنجا بیرون آمده به جلیل روانه شد، زیرا خود عیسی شهادت داده است که پیغمبر در زادگاه خود بیقدر است. چون او به جلیل آمد، اهل جلیل او را پذیرفتند، زیرا هر آنچه در یروشلیم در عید کرده بود دیده بودند، چون که آنها نیز به عید رفته بودند.
و عیسی بار دیگر به قانای جلیل آمد که در آنجا آب را شراب گردانده بود و شخصی از درباریان بود که پسرش در کفرنهم بیمار بود. چون شنید که عیسی از یهودا به جلیل آمده است، نزد او رفته التماس کرد که آمده پسرش را شفا دهد که وی در دم مرگ است. عیسی به وی گفت: اگر علامات و معجزات نبینید ایمان نمی آورید. درباری به او گفت: ای آقا، پیش از آن که پسرم بمیرد بیا. عیسی به وی گفت: برو که پسرت زنده است. وی به سخنی که عیسی گفت ایمان آورده روانه شد و هنگامی که می رفت نوکرانش وی را پیشواز گرفتند و مژده داده گفتند: پسرت زنده است. از آنها پرسید: در کدام ساعت احوالش بهتر شد؟ به وی گفتند: دیروز در ساعت 7 تب لرزه وی را ترک کرد. و پدر دانست که این همان ساعتی بود که عیسی به وی گفت پسرت زنده است و خودش و تمام اهل بیتش ایمان آوردند. این معجزه دویم بود که عیسی بعد از آمدنش از یهودا به جلیل نشان داد. آمین. خیلی عالی بود. پس میبینیم که عیسی مسیح نه تنها حرف میزنه ولی هم قدرت داره شفا بده. خب او نبی هست ولی بیشتر از نبیه. خب چون قدرت داره شفا بده و امروز هم عیسی مسیح قدرت داره شفا بده و وقتی عیسی مسیح را میشناسی، وقتی ایمان میارین، میبینین معجزات عیسی معجزه زیاد انجام میده. خیلی خوب. پس میخوام شما بدونی عیسی مسیح اینجاست، دوستت داره و او اگر دوست دارید بیشتر راجع به عیسی مسیح یاد بگیرید، خب میتونین لینک در این زیر این ویدیو یک لینک هست که کتاب مقدس در تاجیک داره آنلاین و اگر میخواهید یک کتاب مقدس خودتون داشته باشید، خب یک خانم خیلی خیلی خوبه در تاجیکستان هست و او برای شما یک کتاب مقدس میفرسته. اسمش استر هست و او هم یک کانال یوتیوب داره. لینک زیر این ویدیو هست که میتونین استر پیدا کنین و او را تماس بگیرین و میتونی ازش کتاب مقدس به تاجیک بگیرین. خب پس خب روز خوب داشته باشی و الان برای دعا میکنم. خداوند خیلی حضورت دوست داریم، بیشتر میخواییم معجزات تجربه کنیم و برای همه که این ویدیو ببینن، خداوند میخوام که اونا شما را بشناسن، که ایمان بیارن، کمکشون کن و گناهشون ببخش. خیلی ممنون و دوستت داریم خداوند. آمین. روز خوب داشته باشی و در پناه عیسی مسیح باشید. آمین. خدا حافظ.